به نام خدا، عرض سلام و ادب دارم خدمت کاربران محترم وبسایت تحلیل داده. در خدمت شما هستیم با آموزش HTML. تو این جلسه میخوایم راجع به مبحث مهم فرم ها به شما آموزش بدیم. وقتی شما میخواین داده ای رو از یک سایتی جمع آوری بکنید، به فرم های HTML نیاز دارید. مثلا یک کاربر میاد توی سایتی ثبت نام میکنه. بعد از اینکه دکمه ثبت نام رو کلیک میکنه، اطلاعات اون از طریق یک فرم به سرور ارسال میشه. برای استفاده از فرم از تگ فرم استفاده میکنیم. فرم من تب رو زدم و ساخته شد. حالا این فرم ها یه سری ویژگی ها دارن. این اکشن چیه؟ میگه فرمی که شما داخلش دیتا دارین به چه اکشنی بره، به چه سروری بره. مثلا میگم بره به اکشن یوزر، مثلا اکشن یوزر قسمت اد نیو. این متد خیلی مهم هست. میگه به صورت پست باشه یا گت. حالا گت چی هست، پست چی هست؟ ارسال اطلاعات به دو روش انجام میشه. یک گت هست، یکیش پست. اگر ما گت رو بزنیم، ارسال اطلاعات اینجوری خواهد بود که از طریق این URL به سرور ارسال میشه. حالا یه سری مزیت‌های داره، یه سری معایب. مزیتش اینه که سرعتش بالاتر هست، ولی معایبش هم این است که امنیتش میره زیر سوال، چون همه دیتا ها رو داره کاربر اینجا خودش میبینه. ولی پست اینطور نیست. پست دیتا رو به دور از چشم کاربر ارسال میکنه، ولی سرعتش یکم پایین تر هست. در مورد این تگ فرم ما میتونیم تگ های زیادی استفاده بکنیم. اولین تگی که استفاده میکنیم تگ اینپوت هست. اینپوت تایپ های مختلفی داره. تایپش باتن باشه، ببینید چک باکس باشه، کالر باشه، دیت باشه، دیت تایم باشه، همه اینا میتونن باشن. من اولین چیزی که استفاده میکنم تکست هستش. من برای اینکه به سرور ارسال بکنم دیتایی رو نیازمند یک کلید هستم، یعنی بفهمم در سرور این از چه. فرض کنید من 10 تا تکست باکس دارم، باید بدونم کدوم تکست داره برای من ارسال میشه، هر تکست حاوی چه مقداری است. مثلا این تکست من حاوی مقدار فرست نیم هست، پس نیمش رو میدم فرست نیم، اف نیم. خب من توی سرور میفهمم که این تکستی که من الان ساختم، اگه بریم ببینیم من میتونم داخلش مقدار وارد کنم، این اف نیم من هست. و یک ولیو داره که من باید پیشفرض خالی بذارم، چون ما توی تکست باکس ولیوی نداریم پیشفرض. اگر خواستیم ولیوی پیشفرضی بذاریم، از ولیو استفاده میکنیم. مثلا میذارم مثلا اینجا تحلیل داده. اگر من این رو اجرا بکنم، ولیوش پیشفرض تحلیل داده خواهد بود که معمولا ولیوی براش نمیذارم. حالا من از این یک کپی تهیه میکنم، last name میذارم اینجا که 2 تا تکست باکس داشته. چه خوب بود که من جلو اینا یک مقداری رو وارد میکردم، مثلا این کاربر بفهمه که این first name هست، این last name هست. من میام این رو درون یک تیبل قرار میدم. تیبل یک tr داره به نام، یک td داره به نام نام که از همین یک کپی تهیه میکنم. اینجاش میشه نام، اینجا درون این تکست باکس اف نیم قرار میگیره و از همین یک کپی تهیه میکنم. تی آرم دوباره پیست، نام اینجا خانوادگی میشه که اینجا جای اف نیم این رو پاک میکنم و ال نیم رو میذارم تو این قسمت. بعد از اینکه این ساخته شد، من ببینید الان چجوری هستش نتیجهش. نام خانوادگی. حالا چه خوبه که من این رو راستچینش بکنم. کافی بیام توی بادیم اینجا dir رو rtl بکنم. اگه اجراش بکنم تو این قسمت قرار گرفته. حالا من میخوام یک نام کاربری و یک رمز عبور بذاریم. پس اینجا دوباره یک tr میذارم، من دیگه کپی نکنم.
تی آرم چند تا تی دی داره داخلش؟ 2 تا تی دی. کپی میکنم اینو. بعد این رو که کپی کردم درون این میذارم ایمیل که نوشتم یا اسلش میذارم نام کاربری. بعد از اون داخل این یک اینپوت میذارم، تگ اینپوت. تایپش چی هست؟ تایپش ایمیل هست. یک نیم داره که نیمش مثلا میدم ایمیل. بعد از اون دوباره یک تی آر دیگه کپی میکنم و جهت تسریع در کارم اینجا میگم رمز عبور. تو این قسمت جای تایپ ایمیل چی می نویسم؟ پسورد. خب نیمش هم میشه پسورد. خب بعد از این یک اتریبیوت دیگه داریم، یه ویژگی دیگه داریم به نام مکس لنز. میگه حد اکثر چقدر کاراکتر تایپ میتونه بکنه کاربر. مثلا من میدم 20 کاراکتر. حالا اگه بریم ببینیم این رو، یه همچین فرمی برای ما ساخت که اگر من روی این کلیک بکنم ببینید من تا 20 کاراکتر دیگه بیشتر مجوز ندارم برای اینکه کاراکتر بیشتری وارد بکنم. بعد از اون من نیازمند یک دکمه هستم که این اطلاعات رو به سرور ارسال کنم. برای ساخت دکمه دوباره من از یک تی آر استفاده میکنم اینجا، یا مثلا یک تی آر استفاده میکنم اینجا باشه، یک تی دی میذارم، تی دی درون این تی دی یک تگ اینپوت میذارم. اینپوت یک تایپ داریم به نام تایپ سابمیت. این اطلاعات رو ارسال میکنه به سرور. یه ولیو بهش میدیم، ولیوشو میذاریم ارسال اطلاعات. بعد از اینکه من این رو ساختم اگر اجرا بکنم ببینید یه همچین فرمی برای من ظاهر شد که اگر روی این دکمه کلیک بکنم ببینید میره به این اکشن، اطلاعات رو و همون چیزی که خودمون گفتیم میفرسته، به این قسمت میفرسته. شما میتونید یک URL خاصی اینجا بذارید. حالا ما میخوایم تفاوت گت و پست رو اینجا ببینیم. من اینا رو اول پست گذاشتم، میرم اجرا میکنم، مقدار این رو وارد میکنم، مثلا مینویسم تست، همینطور فرقی نمیکنه، تست 2 میذارم، تست 2. یا بهتر بود نام وارد بکنیم، مثلا می‌نویسم علی علوی، ایمیلش a.al@gmail.com هست و رمز عبورش 123 هست. من اگه اینو ارسال بکنم ببینید توی URL من هیچ چیزی نیومد، چون ارسال اطلاعات هم از طریق پست بود و از چشم کاربر مخفی خواهد شد. ولی اگر من این رو گت بذارم، بیام فرمم رو اجرا بکنم، اینجا اطلاعات قبلی رو بذارم، مثلا a.al@gmail.com و رمز عبور رو 123 بذارم، ببینید چجوری شد. افنیم علی شد، النیم علوی، ایمیل از طریق این فلان و پسوردش 123. خیلی راحت کاربر اگر این رو به این URL بفرسته دیگه نیازی به فرم ما نداره. پس این شد تفاوت گت و پست. حالا ما میخوایم یه سری گزینه‌های دیگه هم اضافه بکنیم، مثلا جنسیت. توی جنسیت ما میتونیم از هم رادیو باتن استفاده بکنیم، هم از دراپ داون ها. برای استفاده از دراپ داون من مثلا قبل از اینکه این تی آرم بسته بشه که ارسال اطلاعات داشته باشم یک تی آر دیگه ایجاد میکنم، درون این تی آر 2 تا تی دی میذارم. تی دی اولی میذارم جنسیت، اینجا. حالا از تگ چی استفاده میکنیم؟ ما اینجا از تگ سلکت استفاده میکنیم.
select. اگر من تب رو بزنم همچین چیزی ساخته میشه. اولین ببینید آپشن های مختلف داره. من این آپشن رو کپی میکنم چون یک قسمت دارم به نام مرد، یک قسمت به نام زن. مرد رو میذارم مثلا 1 و فرقی نمیکنه، زن رو میذارم 0 فرقی نمیکنه، اعداد مختلف میتونید بدید. ولیوشه که چی به سرور ارسال بشه. اینجا میذارم مرد، این قسمت میذارم زن. پس من یک سلکت گذاشتم، درونش اون تیدی هایی که براش قرار ساخته بشه من میام از آپشن استفاده میکنم که یک ولیو داره، یک تکست. اگه من این رو اجرا بکنم ببینید همچین شکلی شد، مرد و زن، که میتونم قبلش به صورت انتخاب بذارم بگم انتخاب کنید. اینجا یک تگ آپشن بذارم این توی این قسمت، اینجا بذارم انتخاب کنید. اینجا ولیوشو بذارم مثلا -1 که اگر من این رو اجرا بکنم ببینید میتونیم مرد و زن رو از این قسمت انتخاب کنیم. من این رو هم پست بذارم. خب ما توی تگ اینپوت حالتهای مختلفی داریم. ما میتونیم اینجا مثلا از آپشن باتن ها استفاده بکنیم، از رادیو باتن ها و گزینه‌های دیگه. ببینید همه اینا رو میتونیم استفاده بکنیم. هیدن دیده نمیشه ولی مقداری رو ارسال میکنه. فایل رو هم آموزش خواهم داد الان. یک نامبر داریم فقط اعداد رو میگیره. ببینید بچه‌ها همین اونا رو تست بکنید. ببینید فقط اعداد رو میگیره، دیگه از من کاراکتری قبول نمیکنه. همه اینا رو میتونید تست بکنید. حالا من توی این برای اینکه این مثالی که براتون زدم کاربردی بشه، تایپش پسورد هست که کاراکترها رو به صورت پسورد نمایش میده. من یک تیار دیگه اضافه میکنم اینجا تو این قسمت. میگم مثلا کاربر میخواد عکسش رو هم ارسال بکنه. درون این 2 تا تیدی قرار میدم که اینجا میذارم ارسال تصویر، یا مثلا بذارم تصویر تو این قسمت از تگ اینپوت استفاده میکنم. تگ اینپوت. خب اینپوت تایپش چی میشه؟ تایپش میشه فایل. یک نیم داره، نیمش چی باشه؟ میذارم مثلا پیکچر و ولیو هم نمیخوایم. اگر من این رو اجرا بکنم ببینید بچه‌ها یه همچین شکلی برای ما انتخاب میشه که من این رو انتخاب بکنم میتونم عکسام رو از این قسمت بیارم. حالا یه موقعی هست من میخوام فقط عکسام رو نمایش بده، یعنی عکسام رو فیلتر بکنه. کجا؟ زمانی که من اینجا اینو اجرا کردم توی هر قسمتی که رفتم فقط عکس‌ها رو بیاره نمایش بده، دیگه فایل دیگه ای رو نمایش نده. ببینید الان اینا رو داره نمایش میده. تو اینجور مواقع من باید فیلتر انجام بدم. فیلترش اینجا من میام از accept استفاده میکنم. accept چه چیزی رو بپذیره؟ من میگم image /star. ایمیج با هر پسوندی که بود رو بپذیر. ببینید الان من این رو اجرا بکنم، بیام توی این قسمت دیگه، اینجا من بیام توی قسمت پیکچرام تو CSS دیگه میبینید چیزی نمیبینم چون فیلتر بر اساس ایمیج هست. خب این از آموزش فرم ها بود که تو این قسمت تایپ های مختلفی داره که ما توی مقالمون به آموزش همه اینا پرداختیم. شما میتونید همه اینا رو تست بکنید. خب امیدوارم که استفاده لازم رو برده باشین. تا جلسه بعد خدایا رو نگهدار. سلام ادب دارم خدمت کاربران محترم وبسایت تحلیل داده. در خدمت شما هستیم با آموزش HTML. تو این جلسه میخوام افزودن مالتی مدیا رو به HTML به شما آموزش بدیم. یه موقعی هست شما میخواین به پیجتون یک فایل ویدئویی اضافه کنید. برای اضافه کردن فایل های ویدئویی از تگ embed استفاده میکنید.
این امبد یک src داره. srcش از این قسمت میاد میخونه. ما یه فیلم تو این آدرس قرار دادیم که اینجا هست. ما این رو بهش میدیم. پس من یک تگ امبد باز کردم که یه src ویدئومو به اون اختصاص دادم. اگر من این رو اجرا بکنم ببینید فایل ویدئوی من اجرا شد. تگ امبد یه سری ویژگی ها داره که ما به تک تک اون ویژگی ها میپردازیم. یکیش آلیژن هست. این مشخص میکنه که ویدئوی شما در چه قسمتی قرار بگیره. مثلا من میگم ببینید این لیستش هست، من میگم قسمت راست قرار بگیره. اگه من این رو اجرا بکنم ببینید فایل ویدئوی من اومد این قسمت. یک آوتو استارت داره که این رو اگر مساوی کنم با ترو پیش‌فرض اجرا میشه. یک لوپ داره که من میتونم بهش بگم تکرارش چقدر باشه. من میگم فالس، اصلا تکرار نشه. بیت هایت داره، بیتش مثلا میگم 800 پیکسل باشه، هایتش هم 600 یا 500 پیکسل که اگر اجراش بکنم ببینید بزرگتر شد. همینطور شما میتونید از تگ آبجکت استفاده بکنید. برای چی؟ برای مثلا یکی از گزینه‌هاش من میخوام یک سند HTML رو بهش بدم. دیتا رو اینجا میگم چیه؟ یک مثلا HTML هست که اگر این رو اجرا بکنم ببینید دیتای HTML من میاد اینجا نمایش داده میشه. پس از تگ آبجکت هم میتونیم استفاده بکنیم. همینطور میتونید این دیتا رو PDF بهش بدیم. من یک PDF اینجا آماده کردم که این آدرس رو بهش میدم. خب اگر من این رو اجرا بکنم، چون مرورگر من قادر به این نیست که PDF رو اجرا بکنه، پس اون رو دانلود میکنه. حالا میریم اجراش بکنیم. ببینید اومد اون رو دانلود بکنه. پس ما میتونیم فایل PDF هم از طریق تگ آبجکت بذاریم و همینطور میتونید اینجا بهش یک ویدئو بدید. دیتا رو بهش یک ویدئو بدیم. اینجا بهش ویدئو میدیم و تو این قسمت از تگ پارام استفاده میکنیم. پارامتر پارام. اینجا مثلا میتونید بگید فرض کن نیمش این باشه، تایپش این باشه، آوتو استارت بشه یا نشه. تو این قسمت این فیلم که دیگه به صورت تگ امبد نیایم داخل تگش قرار بدیم. اینجوری آبجکت و تگ باز و بستش میدیم، داخلش پارام تعریف میکنیم و میایم اینجا بهش میگیم مثلا آوتو استارت بشه یا نشه، ویتش چقدر باشه و اینا. خب این از آموزش مالتی مدیا بود. امیدوارم که استفاده لازم برده باشید. تا جلسه بعد خدا کاربران محترم وبسایت تحلیل داده در خدمت شما هستیم با آموزش HTML. تو این جلسه میخوایم مارکوی رو به شما آموزش بدیم. مارکوی میاد یه قطعه متن رو به صورت اسکرولینگ نمایش میده. حالا این اسکرولینگ میتونه به صورت عمودی یا افقی باشه. برای استفاده از مارکوی از تب مارکوی استفاده میکنیم. درون این میتونیم یک متن رو بنویسیم. مثلا بنویسیم تحلیل داده. اگر من این رو اجرا بکنم ببینید همچین متنی رو به این صورت نمایش میده. پیش‌فرض به صورت افقی هستش. و یه سری ویژگی ها داره. مثلا میتونیم ویت بهش بدم مثلا 50% باشه که از نصف صفحه شروع بشه. ببینید 50% صفحه رو میگیره. هایت داره. هایت یه جاهای خاصی به دردمون میخوره. حالا یه موقعی هست من میام این رو مثلا می نویسم آموزشگاه تحلیل داده، به فارسی هست. ما اینو اجرا میکنم. ببینیم این خیلی بده. ما باید از راست به چپ بخونیم نه از چپ به راست. برای این کار باید از دایرکشن استفاده کنیم. دایرکشن
انواع مختلفی داریم. مثلا یکیش رایت هست. اگر من این رو اجرا بکنم ببینید این سری از این ور میاد. خب این خیلی بهتر شد. حالا دایرکشن میتونه مثلا به صورت افقی هم باشه، مثلا بگم به صورت داون باشه. و اگر این داون رو بذارم من باید یه هایتی براش مشخص کنم، وگرنه ببینید چجوری میشه. اینجوری نمایش داده میشه. پس باید یه هایتی هم براش مشخص کنم. هایتش میگم مثلا 600 پیکسل باشه. اگه این رو اجرا بکنم ببینید حالا داره درست کار. ما میتونیم سرعت این رو کم و زیاد هم بکنیم. چجوری؟ add scroll amount. من میدم 10. خب من این دایرکشنش رو بدم right و هایت هم نداشته باشه دیگه. اگه من این رو اجرا بکنم ببینید بچه‌ها سرعتش رو. الان من این رو میذارم مثلا رو حالت 50. حالا سرعتش رو ببینید. سرعتش خیلی بیشتر شد. یه لوپ داره که میگه بعد از چند بار چرخیدن، چند بار اجرا شدن دیگه تکرار رو قطع بکنه. مثلا من میگم 2 بار. این رو هم میذارم رو 50 بمونه که سریع اجرا بشه. ببینید من این 1 بار الان اجرا شد، 1 بار، اینم 2 بار. دیگه اجرا نمیشه، دیگه تمام شد، اجرا نخواهد شد. پس لوپ هم برای اینه. یک بیجی کالر هم داریم که میتونیم مثلا بیجی کالر بهش بدیم. اینجا بگیم مثلا رد باشه. این رنگ پس زمینش رو میاد تغییر میده. این رو بذارم رو حالت 10. حالا اجراش بکنیم ببینید اینجوری میاد برای ما نمایش میده. خب این از آموزش تگ مارکوی بود. امیدوارم که استفاده لازم رو برده باشید. سلام ادب دارم خدمت کاربران محترم وبسایت تحلیل داده. در خدمت شما هستیم با آموزش HTML. تو این جلسه میخوایم راجع به سربرگ HTML بهتون آموزش‌های بیشتری بدیم. ما یاد گرفتیم که یک HTML ما یعنی یک پیج HTML ما تشکیل شده از یک تگ HTML، یک تگ هد و یک تگ بادی که تگ هد ما خودش تقسیم بندی میشه که ما میتونیم توش تایتل بذاریم، متا بذاریم، اسکریپت بذاریم، استایل بذاریم، URL بذاریم. به تشریح همه اینا ما میپردازیم که اولینش همین تایتل هست. خب تایتل چیه؟ من اگر بیام مثلا بنویسم وبسایت تحلیل داده، اینو من اگر اجرا بکنم الان ببینید وبسایت تحلیل داده در تایتل این پیج من ظاهر شد. پس تایتل میاد اینجا رو تغییر میده، این قسمت رو، این عنوان رو میاد تغییر میده. تگ دومی تگ متا هست. خب این چیکار میکنه؟ این برچسب برای ارائه متا دیتا در مورد پیج این همین داکیومنت ما هست که میتونه اطلاعاتی راجع به مثلا گرد آورندگان این صفحه، توصیف این صفحه، کلمات کلیدی به کار رفته توی این صفحه و چیزهای دیگه مورد استفاده قرار بگیره که یک چیز از قسمت‌های مهم سئو همین تگ متا هست. اولین پراپرتیش نیم هست. من میدم description. اینجوری می‌نویسم. یه description بهش دادم. حالا میام داخل این description بهش دادم کانتنتش رو. حالا میام مقادیرش رو اینجا می‌نویسم. یک توضیحاتی مثلا راجع به این صفحه میگم مثلا آموزش طراحی سایت یا هر مبحث دیگه ای که برای این پیجتون میخواین استفاده بکنید. پس یه نیم داشتم که دیسکریپشن گذاشتم، کانتنتش رو گذاشتم این.
دوباره یک متا دیگه می نویسم. متا، یا قبل از اینم میتونم بنویسم، میذارم متا. اینجا نیمش رو میذارم keywords، کلمات کلیدی. حالا اینجا کانتنتش رو میذارم چی؟ مثلا HTML وب دیزاین و چیزهای دیگه که مد نظرتون هست. پس کار با متا رو هم یاد گرفتیم. بعدش لینک هست. ببینید من اگر یک پیج دیگه رو بیارم اینجا بذارم، ببینید این یک لینک برام میسازه که میاد ارتباط این پیج رو با این پیج برقرار میکنه که از برچسب لینک هم میشه استفاده کرد. اینجا از برچسب لینک تو این قسمت اشرف بذارید. بعدیش استایل هست. اون که استایل چیه؟ همون CSS همون هست که آموزش بهتون ندادیم هنوز، ولی درون همین پیج نوشته میشه. ما میتونیم مثلا یک تگ دیو اینجا بذاریم، اینجا آیدی بهش بدیم، آیدی مثلا دی، اینجا بگم شارپ دی، بهش بگم اینجا یک ویت بهش بدم 100 پیکسل، هایت هم بهش بدم 50 پیکسل، اینجا بک‌گراند کالر بهش بدم مثلا بگم بلو باشه، که اگر من این رو اجرا بکنم ببینید یه همچین کادر رو برای من درست کرد. آخرین تگی هم که توی هد ما میتونیم قرار بدیم تگ اسکریپت هست. حالا اینکه اسکریپت چیه تو آموزش جاوا اسکریپت جیکوئری بهتون کامل اینو آموزش دادیم. میتونید مراجعه بکنید به آموزش جاوا اسکریپت در قسمت آموزش‌های گام به گام وبسایت تحلیل داده. پس ما میتونیم اسکریپت هم اینجا بنویسیم و حتی یک اسکریپت دیگه که جداگونه نوشیم اینجا لینک بدیم بهش، مثل این قسمت. خب این از آموزش سربرگ HTML بود. امیدوارم که استفاده لازم رو برده باشین. تا جلسه بعد خدایا رو نگهدار. عزیز و مخاطبین سایت تحلیل داده، در خدمت شما هستیم با جلسه سوم از آموزش HTML5. در این جلسه میخوایم برای شما مسائل مربوط به سربرگ یا هدینگ سایت رو توضیح بدیم. اگر با ورژن های قبلی HTML کار کرده باشید قطعا دیدید که اگر میخواستیم داخل هد یه سری از تگ های مربوط به هد رو بنویسیم باید از یک سری عبارات طولانی استفاده میکردیم. به عنوان مثال اگر ما میخواستیم کاراکترهای مورد استفاده در پیجمون رو ست کنیم، یعنی که از پیجی رو ست کنیم که از کاراکترهای فارسی میخواد استفاده کنه، باید از انکودینگ UTF-8 استفاده میکردیم و برای اینکه این رو توی هدمون تنظیم کنیم باید از این عبارت استفاده میکردیم. درسته؟ ولی خب HTML5 اومده خیلی این رو برای ما ساده کرده و دیگه میگه که آقا دیگه نیازی نیست که شما این عبارت رو بنویسید. شما فقط میایین اینجا داخل هدتون تگ متا رو باز میکنید و اتریبیوت چرست رو توش اضافه کنید و انکودینگ UTF-8 رو هم ست میکنید و همین راحتی و دیگه نیازی نیست که این خط کد رو داخل هدتون بنویسید و این حالا ما کامنت میکنیم و از این به بعد در HTML5 از این استفاده میکنید. بحث بعدی که توی بخش هد بود بحث فراخوانی لایبرری های جاوا اسکریپت بود. در ورژن های قبلی HTML شما اگر یک لایبرری می‌خواستید فراخوانی کنید باید این خط کد رو می‌نویسید، این اسکریپت رو باز می‌کردید، آدرس لایبرری جاوا اسکریپتتون می‌نویسید و نوع این اسکریپت رو هم مشخص می‌کردید که در واقع تایپش txt جاوا اسکریپت بود. ولی توی HTML5 دیگه نیازی نیست این کار رو کنید، همین رو می‌نویسید. حالا من این رو کپی کنم این پایین و این بخش رو حذف میکنید، فقط شما اسکریپت می‌نویسید و سورسش هم
که همون srcش باشه مساوی با آدرس لایبرریتون قرار میدید. این همچون ورژن قدیمی است ما کامنتش میکنیم. بحث بعدی هم بحث فراخوانی CSS ها هست که ما از تگ لینک استفاده میکردیم که لینک میزدیم. رل که نوع در واقع CSS ماست از نوع استایل شیت بود، نوع لینک ماست از نوع استایل شیت بود و تایپ که در واقع اون نوع اصلی اون لینک ماست از نوع CSS بود، JXC CSS. و حالا توی HTML5 ما این رو هم مانند همون اسکریپت کوتاه میکنیم، یعنی اینکه ما این رو کپی میکنیم و این تایپ TXT CSS رو از اینجا حذف میکنیم و به همین سادگی CSS رو هم فراخوانی میکنیم. خب بحث بعدی بحث خود روت ما بود که HTML در واقع تگ HTML ما که در واقع روت میگن. توی ورژن های قبلی HTML ما برای تگ HTML همچین عبارتی رو استفاده میکردیم و حالا مثلا از اتریبیوت لنگ هم استفاده میکردیم که یعنی زبانش انگلیسیه، ولی الان دیگه نیازی نیست این عبارت رو بنویسیم. این رو من کامنت میکنم و شما به راحتی میاین تگ HTML رو باز میکنید و لنگش رو که همون لنگویج هست رو مساوی en قرار میدید و تگ رو میبندید و دیگه نیازی نیست که این عبارت بلند رو در واقع برای تگ روت یا همون تگ HTML تون بنویسید. خب دوستان عزیز، در اینجا بخش سوم از آموزش HTML ما به پایان میرسه و تا بخش بعدی شما رو به خداوند بزرگ